تو سویچ و رو ماشین جا گذاشتی ها؟ متاسفم. ماشین رو دزدیدن. ببخشید اشتباه کردم، معذرت میخوام. حالا شما اگه حرفی دارین من میشنوم. بله. من تصمیم گرفتم از همین الان به مدت 1 ماه با تکنولوژی خداحافظی کنم. سویچو بده. چیه؟ چرا اینجوری نگاه میکنی؟ کسی که چیزی نفهمید. نه اینم هست. این چیه؟ پوله دیگه. تو فکر کردی من گدام برام پول خورد آوردی؟ دایی میگه کارت ماشین رو بردار بیار. چی شده مگه؟ مثل اینکه تصادف کرده. چیزی نشده همتون بقصق کردین؟ بقصق چیه؟ یه کلمه جدید عمه تازه خودش در برده. تصادف اسمش روشه، تصادف. پیش میاد دیگه. آره اونم ماشین شما که یه روزم تصادف نکنه خودش تعجب میکنه. این تصادف با اون تصادف ها فرق داره. چه فرقی میکنه؟ تصادف تصادف دیگه. و تا حالا چیزی نشده شدید نبوده که معلق که نزده دیگه یه چرخ زد. چی داری میگی واس خودت؟ این ماشین الان کفش آفتاب دیده. اولا که آفتاب کجا بود نصف شبی؟ در ثانی من واقعا از تبعیض بدم میاد. الان ایشون را برا تصادف میکنه، هیچ کسی چی نمیگه. شوهر بیچاره من یه بار تصادف کرده، همه تو قیافه گرفتین. فرق میذارین دیگه. سعید آینه میزنه، سپر میزنه، ماشین رو چپ نمیکنه که. نه نه، فقط آینه سپر نبود. یه بار اون ماشین قبلیه رو کامل درو زدم دیگه. بابا رفت یه در جدید خرید. حالا خدا رو شکر کمربنداتون رو بسته بودین، سالم موندین. این بچه اگه سرش خورده بود به داشبوردی شیشه ای جایی، میخواستیم چیکار کنیم؟ بگم ماشین چطور چپ کرد؟ بگم مامان مگه تو وقت خوابت نیست؟ باش بخواب. خب بذار بگه. بابام داشت با ماما رفتن، بعد خیلی حالا الان ماشین کی چپ کرده؟ ماشینم هوشنگ. پس شما توش چیکار میکردی؟ شما مرده بودی، ماشین ما رو دوست برد. ارشیا مرده بودین یعنی چی؟ پس الان یه چپی بریم و یه سرقتی ها؟ بابا شما استراحت کنین، به این کارا کار نداشته باشین. دایی یعنی شما داشتید پشت فرمون با موبایل حرف میزدی؟ حتی پشت ماشین خودمونم با موبایل حرف میزنه. خب نباید حرف بزنه، ممنوعه دایی. ما همیشه با موبایل حرف میزنیم، هیچ وقتم هیچی نمیشه. خب حالا که دیدی شد. بگم ماشین چطوری چپ کرد؟ بگم. نه مامان جون، برو بگی بخواب. میگم بگو همه جون، بگو برای چی چپ کردی. بابام داشت پرتقال میخورد. وا چیه؟ خب عطا پرتقال نخوره؟ ویتامین سی داره دیگه. عطا هم که کم میوه میخوره. بالاخره بابا داشت با موبایل حرف میزد یا داشت پرتقال میخورد؟ بابام داشت با موبایل حرف میزد، پرتقال هم پوست میکن. داشت پرتقال پوست میکن پشت فرمون؟ ما تو خانوادمون قبل از که پرتقال بخوریم پوستشو میگیریم. حالا شماها رو نمیدونم. با بعد چجور رانندگی میکردمه؟ اینطوره موبایل حرف نه، اینطوره هم پرتقال پوست میکن. اون وقت با چی فرمونو گرفته بود؟ نگرفته بود. یعنی دایی پشت فرمون ماشین ما نشسته بود، فرمونم تو دستش نگرفته بود، با موبایلم حرف میزد. بابا من جای شما باشم هیچ وقت این تصادفو نمیبخشم. سارا یه مسئله رو اینقدر بزرگش نکن. حالا ماشین چپ کرده، میره تعمیرگاه، درست میشه میاد دیگه. من دایی درک میکنم، ماشین مال تصادفه، تعمیرگاه هم برای بعد تصادف. بله باریکلا، تازه 20 بار برادر شما ماشین رو زد، حالا یه بار دایی بزرگ شما ماشین رو زده، حق نداره؟ این چرا متوجه نمیشه؟ اون تصادف بوده، این سهل‌انگاریه. وا اینکه سویچ رو ماشین بزنن ماشین رو بدزدن سهل‌انگاری نیست، ولی حالا یه دونه پرتقال پوست گرفتن سهل‌انگاریه؟ این با اون خیلی فرق داره. چه فرقی میکنه؟ شما لااقل ماشینتون رو میبینیم وجود داره، ماشین ما که اصلا دیگه وجود نداره. هوشنگ معذرت میخوام، منو ببخش. این
اون دوربینو برداریم بیاریم لطفا. دوربین برای چی؟ چیکار میخوای بکنی؟ فیلم بگیریم دیگه. برای چی؟ این همه من چک خوردم، معذرت خواستم، فیلممو گرفتین، حالا یه بارم بذار مال تو ثبت بشه دیگه. نه من جلو دوربین معذرت نمیخوام. داداش من خودم پشت شما وایسادم، ولی برای چپ کردن باید یه معذرت خواهی کرد دیگه. آره قبول دارم، من جلو جمع معذرت خواهی کردم، من جلو دوربین نه. داداش یه جمله بگو تموم بشه بره دیگه، بعد زنگ میزنیم کباب بیارن. هیچی نخوردیم. نه کبابتون با من، ولی من جلو دوربین حرفی نمیزنم. کبابو که اصلا حرفشو نزن، هوشنگ ناراحت میشه. شما یه جمله بگو تموم بشه بره دیگه. بعدش بگیش میکنه. چی بگم؟ من کباب نمیگیرم و گفته باشم. باز داره به ام بی احترام میکنه، همش به فکر مادیات. شیرین پاشو. ای داداش شما دوباره به هم ریختی، شوخی میکنه. بشین یه دقیقه. بشین دوتاش بذار بگیریم تموم شه بره پی کارش دیگه. شروع کنی. پاشو بابا. بگیر. میگیرم دیگه. هوشنگ من ازت معذرت میخوام، منو ببخش. خواهش میکنم عطا. خب همونطور که دیدین عطا از من معذرت خواست. البته این عذرخواهی چیزی از ارزش‌های عطا کم نمی‌کنه، ولی من در همین جا و جلوی این دوربین اعلام می‌کنم که عطا رو می‌بخشم. و شما چرا می‌خندی؟ من نمی‌خندم. اون چرا بسته است؟ خاموش دوربین؟ نه هوشنگ خاموش نیست، زنگ بزن کباب بیارن. چی رو زنگ بزنیم کباب بیارن؟ خاموش دوربینه. هوشنگ معذرت خواهی کرد، تموم شد رفت، شما بشین. نه نه یه بار دیگه باید بشین. سعید زنگ بزن کباب بیارم. نه زنگ میزنم، نه میخورم، نه میخرم. سارا جون برو زنگ بزن کباب بیارم. چشم. بابا چی شد؟ دو لقمه خورد خوابید. دیدی چقدر خوب جمع کردم؟ اینقدر خوب چپ کرد که حتی یه قطره خون از دماغ کسی نیومد. ماشین رو زدی چپ کردی، بعدا میگه خیلی خوب جمعش کردم. ببین درست چپ کردن هنره. الان میدادی دست این چپ میکرد، دو سه نفر تو ماشین میمرد، سه چهار تا هم سگ و گربه اون وسط له میشد. نه بابا شانس منه. گفتی ماشین داداشمون شاسیه، یه خبری چیزی شدش برمیداریم گل میزنی بوغ بوغ میکنی که دوز بردش. بعد گفت عیب نداره، حالا ماشین اینم عیب بدکی نیست، برمیداریم جاهایی رو که این تصادف کرده باش گل میچسبونی که دیگه اینا زدن چپش کردن. به نظرم میگو آقای نعمتیان گل بزنه به آسانسور، آسانسور بکنی ماشین عروسه. خب چرا اینجوری اینا رو نگاه میکنی؟ اگه دلت میخواد بخور یه لقمه. نه نه من گیاهخوارم. سعید جان حالا یه لقمه بخور، دهنت آب افتاد. من همیشه گفتم مهمترین ویژگی سعید ارادش. اصلا اراده این بچه این فولاد میمونه. از روزی که گفت من به خاطر حمایت از حیوانات به گوش لب نمیزنم دیگه سراغ گوش نرفت. توی دهنشه. چی تو دهنشه؟ کباب. نه بابا سالاده. سعید من هیچ وقت واکو میگم واکو. کباب خوردی؟ همین یه ذره فقط. عمو جون دوتا خوردی دیگه بس، دل درد میگیری. چرا داری گدابازی در میاری؟ سعید باشه برو زنگ بزن 7-8 سیخ کباب بیارن، خودم هم پولشو میدم. آخ کارتم تو ماشین موند، حالا هوشنگ میده من حساب میکنم.
پاشو دیگه. نه من با تکنولوژی قهرم. ببین یه چک امروز میخواستی به خودی جا خالی دادی، یه دقیقه دیگه این لوسبازی ها رو تموم نکنی دومی میاد تو گوشت. بله. شما به چه حقی تو تصمیمات پسر من دخالت میکنی؟ راست میگه دیگه، هی تون تون با خودش قرار میذاره، به هیچ کدومش عمل نمیکنه. البته منم موافق نیستم، مونتا پسر من فقط به حرف من توجه میکنه نه کسی دیگه. الان خودم میرم حلش میکنم. خوبی بابا؟ بد نیستم. بشین. نشستم دیگه. نه درست بشین. روز خوبی بود. اینکه ماشین چپ شد روز خوبی بود؟ نه نه اون نه، ولی در مجموع خوب بود. اون که دایزت تو گوشتون خوب بود؟ اونو اصلا یادم نیار. در کل بد نبود. اون که اخراج شدین خوب بود؟ راست میگم به نظر خودم هم امروز اصلا روز خوبی نبود. سعید جان میدونی چند وقت من و تو با هم دیگه تنها؟ لشون لشون سعید، بخواستم بهت بگم که من همیشه به خودت و تصمیمایی که میگیری احترام میذارم. اصلا از این اخلاقی که تصمیم میگیری بعد تا تشمیلی خیلی خوشم میاد. نمونش همین قراری که با خودت گذاشتی و هیچ وقت زیرش نزدی. این خیلی مهمه که آدم توی این عصر اصلا از موبایل استفاده نکنه، ولی تو این کارو کردی. البته من توی این چند روز 7 بار از موبایل استفاده کردم. خب این که خیلی نیست، خوبه. خب اون موقع که قهر نبودم نهایتا 1-2 بار از تلفن استفاده میکردم. خیلی خب حالا بگذاریم. ببین سعید، من اومدم به تو بگم، یعنی من در واقع به عنوان یک پدر ازت میخوام که دوباره با تکنولوژی آشتی بکنیم. میخوام برگردی به دنیای تکنولوژی و این کاغذی کو؟ خودت پارش کردی؟ نه، یکی از دوستان. کدومی که؟ یه چند تا آدم فضایی. بامزه بود. خب حالا دیگه میتونی موبایلت رو روشن کنیم. روشن؟ پس موبایلت هم روشن کردیم، لپتاپم که روشنه، مودمم که وصل کردی دیگه. سعید دوست دارم به عنوان پدرت اولین کسی باشم که بعد آشتی کردنت با تکنولوژی بهش زنگ میزنی. منو بگیر. خب شما که اینجا نشستین که؟ نه این یه حرکت نمادینه، پدر و پسری. بگیر. چی شد؟ خطم یه طرفه شده. ای بابا. اشکالی نداره، ولی سید اینو بدون اولین تماس تماس مهمیه. چی؟ نه شما بهش آشنا نیست. بردار بردار، این آدم آدم مهمیه. بله سلام، شما؟ حامدم. تکرار نکن اسمم. هی تکرار میکنم. منو گرفتن. میگن خرید و فروش چیز میز، همین چیزایی که شهر من میاد اصلا اسمشو بیارم. معلومه اینا هم علاقه شهر میرو صورته. سعید من اصلا حالم خوب نیست، با نظر روحی میگم. من اصلا به این جاها تعلق ندارم، اصلا عادت ندارم به این جاها.
یکی رو پیدا کن بیاد ضمانت کنه منو ببره بیرون. خودم چیه؟ یه آدم حسابی ندارم که. میگم کیه؟ هیچ که بابا، دوستم گفتم که شما بریم. من که با تو کاری ندارم، حرف تو بزن. از کجا بیارم این وقت شب؟ چی میخواد زهید؟ هیچ خب میگم من شاید داشته باشم. خب نه بابا، دارم حرف میزنم دیگه. خب تو راحت باش، من که گوش نمیدم که. باش ببین، شما برین، خب من خودم میام. باشه، زنگ میزنم بهت. زنگ میزنم چیه؟ مگه من تو لابی هتل نشستم زنگ بزنی داخلیم با هم حرف بزنی؟ با من بازداشتن سعید، من و تو با هم بزرگ شدیم دیگه. بدتر آقا، من بزرگتر، واسه پسرم بزرگترت نمیخوای کاری انجام بدی؟ چرا؟ تو میتونی، خودتو نشون بده. با کته کفتر زدم. میگه با کی حرف زدی؟ آها، پسرمون. بابا خب تسمه چه؟ اسمش حامد مظاهری. پسرمون به سعید مظاهری؟ میگه تو پسرمون سعید مظاهری هستی؟ بله، میشناسین؟ یعنی برادرزاده هوشنگ مظاهری؟ عمو هم میشناسین؟ خودشو، پسرشو، برادرزنش کم بودن، برادرزادش هم اضافه شد. سرکار، عمو چیزی نفهم ها، آبرون میره. چون خودم دقیقه داغونه. چی گفت؟ همه شو که نمیشه فهمی. فعلا اینو ببرش تا ببینیم کسی میاد ضمانتشو بکنه یا نه. خدافهم، بریم. پس یعنی نمیشه خودمون بیایم بگیریم؟ باشه، ممنون، خداحافظ. میگه بنقلشو جمع کرده، پیکم نداره بفرسته. یا به خاطر گدابازی ایشون بچه ما باید گشنه سرشو بذاره زن. بچه دیگه بیاد منو بخوره. ایش، من اینو نمیخورم. عمه جون صبر کن، الان برات نیمرو درست میکنم. سعید چی شد؟ خیلی مصمم بود که به قولی که داده وفادار بمونه، ولی من با شیوهی که خودم بلدم باش صحبت کردم، متقاعدش کردم، با تکنولوژی آشتی کردم. میدونستم اگه بگم بزنم تو گوشت آشتی میکنه. بچه اینه دیگه، یه پخ بکنی اینجوری میترسه. پسر من مرد منطقه، هیچ وقت با تهدید نظرش رو تغییر نمیده. مثل خود من میمونه، نه ترس، شجاع. دایی ببخشید یه لحظه، میشه بیان؟ کجا؟ تو اتاق من. تو با من کار داری من بیام؟ نه آخه، کارهای خصوصیه، تو جمع نمیتونم بگم. من با تو حرف خصوصی ندارم. خب دایی، شما گفتی با تکنولوژی آشتی کن، من رفتم آشتی کردم دیگه. حالا یه دقیقه بیا این راز منو بشنویم بعد بریم. حالشو ندارم. سعید جان واسه من میام پیشت ببینم چی میگه. آه نه نه نه، به شما نمیشه گفت، به دایی باید بگم. برم ببینم پسر چه حرف خصوصی با هم داره. چی شده هوشک؟ میگم زهره، ماشین آقای مشیری هم بد نیست تا گل بزنی. او نه نه، اون خیلی قرازه است. یه ذره گفتنش برام سخت. رکس دوتاشون هم همون رونالدو هست هم مسی. خب اینا بازیکنهای محبوب من دیگه. آه نمیشه که هم اینو دوست داشته باشی همونو، یکشو باید انتخاب کنی. من دارم، بارسلونا و رئال هم هر دوشون رو دوست دارم. چیت با آدمی زاد نرفت. خب حالا خب راستش برای یکی از دوستام یه مشکلی پیش اومده، میخواستم اگه میتونین کمکش کنین. چه مشکلی؟ اعتیاد. وای شده ای؟ اصلا نمیخوام حرف بزنی. آخه حرفم هنوز تموم نشده بود. اصلا نمیخوام بشنوم چی میگی.
آخه مسئله اصلا الان این نیست، این دوست من الان. چرا سعید؟ چی چرا؟ چرا اینجوری شد؟ چجوری؟ چند وقته؟ چی؟ چند وقته؟ چند وقته مواد مصرف میکنی؟ من؟ این دوست چند وقته مصرف میکنه؟ نمیدونم. ببین وقتی ازت میپرسم دقیق جواب بده. دوست چند وقت مواد مصرف میکنه؟ چند وقتش رو نمیدونم ولی حالش اصلا خوب نیست. حالا چه میزنه؟ نمیدونم ولی مصرفش زیاده دیگه. مثلا الان صبح کلی جنس خرید بعد الان دوباره زنگ زده پول میخواد. وای وای. دایی من یه چیز دیگه هم بگم. اینی که بهتون میگم دوستم نیست. میدونم. یعنی میدونی که؟ هم موقعی که دهن تو باز کردی فهمیدم. واقعا میدونی که؟ بله. کی؟ آه مامان من خیلی بر سعید نگرانم و مشکوکه. نگران نباش، عطا پیششه. اتفاقا چون عطا هست قضیه نگران کننده تره. مامان از اون خورشید تابانش بذار. چی؟ عرشیا به زرده میگه خورشید تابان، نیست که زرده. از اون ابرشم بذار عزیزم. به سفیده هم میگه ابر اطراف خورشید تابان. شیرین جون زرده و سفیده که راحت تره بهش یاد بدی. وا فانتزی ذهنشو کور کنه. فانتزی چیه؟ اومده جلو آقا نعمتی ها میگه خیار زرد بخور. نمیگم ما موز ندیده، این به موز میگیم خیار زرد. اگه بچه من به موز میگه خیار زرد، عوضش مثل بچه بعضی ها راز نداره، حرفشو به پدر مادرش میزنه. من یه رازی دارم. چه رازی؟ اون روز خب بابا رفتیم با بابا بلد خوردیم، بر تو نخریدیم. بابا گو برگشت گفتش به مانت اگو بلد خوردی. میشه جیبنه تو. یک، کم شدن یا زیاد شدن اشتها؟ با تو هم کم میشه اشتهات یا زیاد؟ بله ولی ربطی به من نداره. دارم میگم حامد پسر عمو شاروخ معتاده. دو، تغییر در عادت غذایی. تغییر بله، یه چند وقتی گیاهخوار شدم دیگه، اونم به خاطر حمایت از حیوانات. ورنه شما میدونی که من تا حالا یه نخ سیگارم نکشیدم. نه خیلی از معتادین هستن اصلا سیگار نمیکشن. سه، کاهش وزن. اگه وزنم که از اول اینجوری بود دیگه، شما یادتون نیست من بچه بودم همینجوری مفنگی بودم دیگه. مفنگی. اما خب این دو سه سال پیش یادتون چاخ شدم یه دفعه، اونم حل شد دیگه. همون بسه. دایی اون بیچاره الان تو کلانتری منتظره. حرف نزن، میخوابنم تو گوشت. چرا؟ معتاد که مجرم نیست که، بیماره. بیمارو مگه میزنن؟ آها پس قبول کردی که معتادی. دارم میگم حامد پسر عمو شاروخ معتاده. من از شما کمک میخوام که برم به اون کمک کنم. زنگ بزن به حامد. خطم یه طرفه شده، حامدم کلانتریه الان دیگه. چهار، نیاز به پول یا دست زدن به دزدی. نه دیگه دزد که نیستم که. تو نیاز به پول که داری. بله اونم به خاطر اینکه سر کار نمیرم. پنج، بی علاقگی به خانواده، مدرسه و کار. آره مدرسه و کار رو علاقه ندارم ولی خانواده رو چرا؟ علاقه دارم خیلی. خیلی؟ دیدم هر وقت ما میایم اینجا میایم میچپی تو اتاقت. یه بار از گوشه خیابون برس عینک آفتابی خریدیم، گفتش به مامانت بگو که از مغازه خریدیم. خیلی خب بس دیگه. وا همه جون بسته دیگه، مگه باغچه سه بیل میزنی مایتابه است. حالا عرشیا جان به مایتابه چی میگن؟ قابلمه دمدار. مامان اینا نیم ساعته تو اتاقن. 11، گرفتار شدن در هوا. اوت این که اصلا خودتی. از او گربه رد میشی، نمیدونم تصادف میکنی، سویچ رو ماشین میذاری. دایی باور کنین من معتاد نیستم. 12، انکار اعتیاد. بیا
13 علاقه شدید به خلوت و تنهایی و انزوا که بله این هست دیگه آخه من تریپم کلا این شکلیه آدم درونگرایی است 14 تلاش برای مخفی کردن رفتار خود از دیگران این دیگه چی بله 15 افسردگی و بدگمانی بله 16 دمدمی مزاج بودن بله بله 17 نداشتن انگیزه بله بله 18 کم شدن دوستان اصلا 18 تا مورد و تمر رو داری تو دویی من یه آدمی هستم که همه علائم اعتیاد رو دارم ولی معتاد نیستم ببین اینو میبینی 9 سال و 8 ماه و 3 روز پهلوی خودم نگردشم برای اینکه هیچ معتادی دور بر خودم و خانوادم نگرده برای اینکه کشیدم تو نمیدونی چه بدبختی داره عجیبه تو همین بغل گوشم بودی تو رو ندیدم این خیلی عجیبه الان که شما اینا رو میگین من خودم یه ذره شک کردم ولی باور کنید من چیزی مصرف نمی کنم الان هم اگه این چیزا رو بهتون گفتم فقط به خاطر حامد بود بله حامد سلام یه دقیقه گوشی دستت باشه دایی بیاین خودتون باش صحبت کن بله سلام من عطام شما من دوست سعیدم چرا گفت آقا عطا خواهش میکنم به عموم نگین منو گرفتن خب چون سوء تفاهم شده دیگه آقا عطا لطف کنید به عموم چیزی نگین اگرم میشه یه سب تشبیه کلمتری آقا میگم من سیگارم نمیکشم اصلا نه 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 صبح نه چون صبح دیره دیگه جون بچت همین الان بیا من نمیتونم با دروغ گفتم هر از گاهی تفریحی میزنم سخته آقا تا شما خود دست تو کار بوده میدونی چی میگم آقا تا من منتظرم ها ممنونم این فامیل ما هم یه داره اهل برنامه بود فکر میکنه ما هم بله یه دفعه نشد یکیتون بیاین اینجا و از اعتیاد ثابت این بدبخت چیزی نگین تو برای چی لبخند میزنی؟ یه جوک گفتم چی؟ من چیزی تعریف کنم میخوای تو کلانتری جوک تعریف کنی؟ بس خوب حالا آموزنده خیلی بابا اگه آموزنده تعریف کن بس خوب یه بیتی مدید دو تا سکر دونم شما یکی چی را دونست کردم یکی برمان ایشمر دوستم زندانه حالا شما یکی سکر دونم شما چی دوست دارم میگه نه خودم تک کردم چی بود؟ نشو که نمیشه فهم ببینم میتونی یه خورده آرومتر تعریف کنی؟ نه سخته بارم برایش سخته هب نداره تعریف کن داشت خب یه روزی مونده دو تا سیگار دودش میگه بهش میگه چرا دو تا سیگار میگه یکیش برات نمیشه میگه دوستان دیگه که تو زندانه میگه یه روز یه معتاد دو تا سیگار تو دهنش بوده میگن چرا دو تا تو دهنته میگه که یکیش مال خودمه یکیش مال دوستمه که تو زندان بوده بعدش من یه سیگار تو دهنشه میگه چه دوست داشت میگه نه باید تکه بعد میبینن که یه سیگار تو دهنشه میگن چی شد دوستت آزاد شد میگه نه خودم ترک کردم نخند آموزنده بود درس عبرت بگی میگه نخند آموزنده بود درس عبرت بگی البته بعدم نمیگه ها ببرش ببینیم کسی میاد ضمانتشو بکنه یه بارا که چینی حرف بزن که چی گوش نمیده بفرمایید یه وقت به اینا نگی که من با کشیده زدم تو صورتت چرا؟ خب همین 2 دقیقه پیش بابا تو زدم وقتی یه چهره خشن از من تو ذهنش بود وقت بگیم این وقت شب کجا داری میریم؟ الان تو کاری نباشه من میگم تو فقط پشت من بایست من و سعید داریم میریم بیرون برمیگردیم کجا میریم این وقت شب؟ بگو دیگه نگفتی من خودم توضیح میدم خب بیرون رو گفتم دیگه بقیهش تو توضیح بده برای یکی از دوستای من یه مشکلی پیش اومده میریم حلش میکنیم برمیگردیم 1 دوستت کیه 2 مشکل دوستت چیه 1 به تو ربطی نداره 2
به تو ربطی نداره. یک، کجا میرین این وقت شب؟ وقتی میگی یک باید دوشم بگی. هنوز جواب یک رو ندادی عطا. در واقع برای یکی از دوستای سعید. داریم بگم نشود نگیم. من نمیتونم بگم. بابا من اون بلالر با اون عینک آفتابیه رو به مامان گفتم. چرا گفتی؟ ببخشید. فعلا با اونا کاری ندارم. ولی نمیخوای بگی این وقت شب کجا داری میری؟ من قول دادم نمیتونم بگم. عطا مطمئنی نمیخوای بگی؟ بریم. دایی شما میتونیم باشیم بریم. سعید؟ بله. آه صد بار نگفتم اول وایسه بزرگتر از بره بعد؟ بله. حتما من یه جلوی مردم پس کلت رو بگیرم؟ بخشید. کجا؟ اوه چیزشو بفهم. نه دارم میگم کجا. آه ما بریم دیگه. با چی؟ بریم سر کوچه یه چیزی میگیرم دیگه. آه به خاطر بابای جنابالی یه مدیر کارواش تا سر کوچه باید پیاده بره. هم ماشین منو ازم گرفت هم ماشین خودشو ازم گرفت. نه دیگه این ماشین شما رو که من سویچ رو روش گذاشتم، بعد ماشین بابای منم که شما چپ کردید. آه سعی تو فکر میکنی شیرین ناراحت شد؟ نگفتیم کجا میدیم؟ نه. مطمئنی؟ بله. دو نصف شب من نگفتم کجا میدم. نه ناراحت نشد. از کجا میدونی؟ بخاطر اینکه به نظرم شیرین خانم زن خیلی منطقیه. شیرین زن منطقیه؟ بله. آی هنده این مسخرم میکنی؟ نه. کلانتری بغل پارک چقدر میگیری؟ 5 چقدر؟ نه این بر او ببخشید چقدر داری؟ 2, 3, 6, 8 تومن 4 تومن میگیر. 8 تومن داره دیگه. ما چجوری برگردیم؟ پیاده برگردی؟ بشید. نه آقا ببخشید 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 تو عقب بشید. خب چه فرقی میکنه؟ نه هم تره. شما اینجوری امضا بکنید. به چی لبخند میزنی؟ خب ما شیش شده. یه دفعه دیگه لبخند بزنی میفرسنگ بیرون ها. ازت میخوام اون برق گرفتته؟ با موتور اومدم اینجوری شد. دلشبی رودگلیت شدیم. از ماشین ما خبری نشد؟ هنوز نه. مشخصاتش رو پرستدیم. سعید چرا با ماشین عمو نیومدی؟ اون چپ شد. اه اون که 2 ساعت پیش سالم بود جلو خونه. خب هر ماشینی که چپ میکنه 2 ساعت قبلش سالم بوده دیگه. این تعجب داره. با داره خندید. ببینم کی به تو رانندگی یاد داده. البته من درست یاد دادم. اون که این خنگه.
گربه کشتن و ماشین گم کردن کم بود، حالا دیگه چپ میکنی. خب بلد نیستی نشین پشت فرمون. من چپ نکردم. پس کی چپ کرد؟ دایی. شما چپ کردی دیگه، چرا اینجوری نگاه میکنی؟ آیا این آدمی که قرار داشتی میرفتی ایشون بود؟ بله. خب آدمی معتاد چرا قرار میذاری تو؟ من معتاد نیستم دیگه. من که معتاد رو از یک کیلومتری رو هوا میزنم. خب شما تو این حرفه پیشکسوتین آقا. تو ببخشید، شما با ایشون چیکار داشتی؟ پول میخواست؟ نه من رفته بودم احوال پرسی کنم آقا. تو اومده بودی احوال پرسی، پس چرا به عمود سر نزدی؟ پس اون پول رو از ایشون گرفتی؟ نه جناب سروان، اون پول مال خودم بود. شانس آوردی، این یه بار رو میذارم با تضمین بری، ولی دفعه بعد این خبرها نیستا. آخه جناب سروان، من فکر کردم اون پارکبانه که رفتم سمتش، اگه میدونستم مواد فروشه عمرم میرفتم اون طرفی. شما 100,000 تومان داشتی به پارکبان میدادی؟ برو برن تالا ماشه چه خیلی زیاد جا میگیره. شما مراقبشون باش، آمار خلاف خانوادتون داره زیاد میشه. نه این که از تیر تایفه هوشنگه، اصلا جن خلاف تو خانواده ما نیست. نه درست شما میکنم، برید درست میکنم. برگ بود توی موتو. تو بگردی گنجش کم پیدا میشه. باز چی گفتی تو؟ باش خورو. بابا جواب نمیده این قیافت. حالا چرا اونجوری میکنی؟ ترجه تو نخور، خیلی خوشگلی قیافت هم اینجوری میکنی. آقا حتی دمتون گرد، من دیگه برم. نه دم خودتون گرد، اقا به من برم را ننداز بایی سفره کنم. آقا هر ستون گفتید آوانور دیگه. بله ترش شدی ملاف ستاشون ترش. من نمیخورم لطفا. چرا؟ خب اگه اجازه بدیم من برم دیگه. بهت میگم برم نکن دیگه. وقتی به من داری میگی برم، من میفهمم یعنی چی. پس شیرین لطفا. نه ترش نمیخوری؟ نه خب من از بچگیم خیلی با ترش میونه خوبی نداشتم. اما چه دروغ میگی تو که بچگی ها چه قر... نه من میدونم چرا این ترشی نمیخوره. چی میزنی؟ هیچی آقا. تو چرا میزنی دایی؟ زدم که حساب کار دستش بید. حالا چی میزنی؟ با دایی چی میزنه؟ به تو چه؟ چند وقته؟ خیلی وقت نیست، تازه شروع کرد. دایی چرا؟ همه این که داره دروغ میگه. خب بگو دیگه. آقا حاضره. من با اجازتون میرم تو راه میخورم. نه نزنی ها. نه شما وای میسی همینجا جلو چش من تا تهشو میخوری. خب میخورم حالا. میمرارم خب حالا نخورم. خب خیلی بهتره دیگه. این واقعا میخوای بذاری کنار یا نه؟ آره به جون خودتون. مردونه. مردونه. بریم دیگه. کجا؟ کم الان؟ من نمیخوای بذاری کنار. آره ولی من یه ذره کار دارم، میشه بذاریم سر برج؟ سعی مثل هوشنگ؟ نه به امونه. هوشنگ بفهمه من بیچارم. خب پس بریم دیگه. آقا عطا میشه فردا صبح بریم؟ میای مردونه؟ به جون خودتون. آره چرا به جون من داری این همه قسم میخوری؟ خب من شما رو خیلی دوست دارم، خیلی دارید کمکم میکنی. 9 صبح فردا اینجا. چشم برم؟ نه یای من به هوشنگ میگم و به باباتم میگم. چشم برم؟ بله برو. آمه فردا 9 صبح. اضافه است میخوری؟ بله. بذار من خودم